از آن روز نخست که شاید نشود آن را روز نامید، از آن مکان نخستین که شاید نشود آن را مکان نامید، آنجا که ذره‌ای بسا خردتر از هسته یک اتم آنچنان انرژی کلانی در خود متکاثف نمود که ناگاه از آن انفجاری مهیب برخاست. مهبانگ. از آن لحظه ماده پدیدار شد و زمان و مکان نیز در ظرف ماده معنا پیدا کرد. ماده از آن نخستین لحظه، از آن نخستین مکان حرکتی آغاز کرد و تا امروز 13 میلیارد و 700 میلیون سال این حرکت پیوسته و بی توقف ادامه دارد. این حرکت فرایند یک جنگ است، جنگی که از آن نخستین لحظه، از آن نخستین مکان آغاز شد، جنگی در درون ماده، جنگ اضداد، جنگی میان تز و آنتی تز که برایند آن سنتز است. این فرایند است که ماده را به حرکت وامی دارد. آنگاه که سنتز برآمد از نبرد تز و آنتی تز خود در مقام یک تز نوین قرار می گیرد و دیگر بار نبرد اضداد و باز سنتزی نوین و بار دیگر پله‌ای بالاتر. آری، جنگ اضداد ذاتی هر پدیده مادی است، جنگی که هر کجا ماده هست وجود دارد و پدیده را به حرکت وامی دارد. این فرایند بیچون و چرا در تمامی پهنه جهان مادی در جریان است، فرایندی که نامی آشنا در دنیای فلسفه شناسه و نموده آن است: دیالکتیک. تبیین جهان قسمت 67. تبیین متریال دیالکتیک وجود. ادامه تاریخچه دیالکتیک. حتی در قرون وسطی یکی عده از فلاسفه اسکولاستیک صرفاً به منظور بحث و جدل از روش‌های دیالکتیکی یا بعضی عناصر دیالکتیکی استفاده می‌کنند. اما در فلاسفه جدید یکی از نخستین کسانی که از دیالکتیک استفاده می‌کنه فیخته است. دیالکتیک ایشون به شکلی به جامعه هم راه پیدا می‌کنه، یعنی تعمیم اجتماعی هم پیدا می‌کنه. نتیجه‌گیری اجتماعی. نتیجه‌گیری اجتماعی یعنی مثل که مثلا ما امروز بر اساس تضاد معتقد باشیم که در جامعه نیروها و طبقات متخاصم و متضاد هستند. به هر حال به شکلی کارکردهای اجتماعی ازش مد نظر هست. البته از نظر فیخته کانون دیالکتیک در انسانیت و در جامعه مستقر هست، یعنی در دامن کوشش‌های اونها جا داره و جا پیدا می‌کنه. همینطور ژان ژاک روسو هم مورد بررسی قرار داده بود تضاد رو به عنوان شرط تکامل و تحول تاریخ. البته وقتی میگم اینها این حرفا رو زدن یا مورد بررسی قرار دادن، نه اینکه جای دیگه یک حرف دیگر رو نزدن، میخوام فقط تاریخچه‌وار ببینیم که در همه جا این بوده. اما دیالکتیک به معنای رایج امروزش که مدون شده اولین بار در قرن 18 به وسیله هگل تدوین شد. توجه کنید میگم تدوین شد، نه اینکه کشف شده باشه. هگل رو میشناسیم، یک فیلسوفی بود
بسیار فکور، توان فکری اعجاب انگیز داشت. علی رغم تفکر غالب زمان خودش که مکانیسیسم بود و ماشینی گرایی و ماشین زدگی، رو کرد به دیالکتیک. کار اصلیش این بود که دیالکتیک رو مدون بکنه و به چند ساحت، به چند زمینه تعمیم داد: طبیعت، اندیشه و جامعه. اگرچه تعمیم‌های دیالکتیکیش بیشتر جنبه فلسفی داره تا اجتماعی، یعنی توی زمینه اجتماعی چندان خیلی از دیالکتیک اون عاید نیست. هگل. گیورگ ویلهلم فریدریش هگل در سال 1770 در شهر اشتوتگارت آلمان دیده به جهان گشود. دوران هگل دوران اوج یافتن عصر رمانتیسم بود. از این رو هگل در حقیقت همه اندیشه هایی را که در عصر رمانتیک سر برآورده بود یک پارچه کرد و گسترش داد. هگل صحبت از روح جهانی می کرد. مقصود هگل از روح جهانی یا عقل جهانی مجموعه تمامی مظاهر انسانی است، چرا که تنها انسان روح دارد. او صحبت از پیشرفت روح جهانی در طول تاریخ می کرد. هگل می گفت حقیقت ذهنی است. بدین گونه وجود هر گونه حقیقت مافوق یا ماورای عقل انسان را رد می کرد. به گفته هگل هر معرفتی معرفت انسانی است. به باور هگل مبنای جاودان برای شناخت انسان از آفرینش و جهان وجود ندارد و شناخت انسان پیاپی در حال تغییر است. به باور هگل مبنای شناخت بشر نسل به نسل تغییر می کند. بنابراین حقایق جاودان و عقل که به زمانی خاص وابسته نباشند وجود ندارد. تنها نقطه تکای ثابت که فلسفه می تواند به آن چنگ بزند خود تاریخ است. برای نمونه رودخانه نیز پیوسته در حال تغییر است، اما این به معنی آن نیست که نتوان درباره‌اش صحبت کرد، چون این را هم نمیتوان گفت که رودخانه در فلان جای دره از جاهای دیگرش حقیقی تر است. تاریخ بدانسان در نظر هگل همچون رودی روان است. گردابها و آبشارهای قسمت بالای رود است که هر حرکت کوچک آب را در هر نقطه از رود تعیین می کند. اما این حرکات همچنین می تواند نتیجه پیچ و خمها و سنگها و صخره‌های همان نقطه‌ای باشد که رود از برابر ما می گذرد. بنابراین به گفته هگل اندیشه و عقل انسان نیز مانند همان رود است. اندیشه هایی که با جریان سنت پیشینیان به ما رسیده اندیشه ما را شکل می دهند. اما همچنین شرایط مادی جاری زمان ما نیز در تغییر شیوه تفکر ما نقش دارند. بنابراین هیچگاه نمیتوان گفت که این یا آن اندیشه همیشه درست است، اما هر اندیشه‌ای میتواند از نظرگاه ویژه‌ای درست باشد. در نظرگاه هگل فلسفه نیز پویا و در واقع نوعی فرایند است، یعنی با حرکت تاریخ تغییر می‌کند. حقیقت این جهان نیز از نظر هگل پویا و تغییر پذیر است. در یک کلام همان روح جهانی یا مبدأ آفرینش، همان خدا در دیدگاه هگل با حرکت تاریخ تغییر می کند. بدین گونه خدای هگل خدایی پویا و تغییر یابنده است. هگل می گفت روح جهانی به سوی شناخت بیشتر و بیشتر خود پیش می رود. همچون رودها که هرچه به دریا نزدیکتر می شوند پهن‌تر می گردند. به باور هگل تاریخ در واقع ماجرای روح جهانی است که به تدریج خودآگاهی می یابد. جهان همواره وجود داشته است، اما فرهنگ و رشد انسان روح جهانی را روز به روز
بیشتر از ارزش ذاتی خود آگاه کرده است. هگل این فرایند را یک واقعیت تاریخی می‌دانست. او می‌گفت هر کس تاریخ بخواند می‌بیند که تاریخ پیوسته به سمت شناخت بیشتر گام برداشته است. رشد تاریخ با همه فراز و نشیب‌های آن به سمت جلو بوده. به همین جهت گفته می‌شود تاریخ هدفمند است. در این دستگاه تاریخ زنجیره طولانی تأمل و تفکر است. هگل بر پاره قواعد انگشت نهاد که در مورد این زنجیره تأمل و تفکر کاربرد دارد. هر کس به بررسی عمیق تاریخ بپردازد ملاحظه می کند که هر فکر معمولاً بر پایه فکرهای دیگر، فکرهای قبلاً به وجود آمده پیش می آید. ولی به محض آنکه فکری به وجود آمد، فکری دیگر آن را نقض می کند. یعنی میان دو تفکر تضاد به وجود می آید. نتیجه این تضاد به وجود آمدن یک فکر سوم است. فکر سوم دارای نکات هر دو دیدگاه پیشین است. هگل این جریان را فرایند دیالکتیکی نامید. هگل این سه مرحله شناخت که همان فرایند دیالکتیکی است را تز برنهاده، آنتیتز برابر نهاده و سنتز هم نهاده نامید. در این دستگاه هر تز یک آنتیتز دارد. نتیجه نبرد و کشاکش میان تز و آنتیتز سنتز است. اما خود سنتز با یک آنتیتز دیگر روبرو می گردد. بنابراین خود تبدیل به یک تز می شود. نتیجه تز و آنتیتز جدید باز سنتزی جدید است. سنتزی که دوباره خود یک آنتیتز دیگر دارد. این فرایند برای همیشه ادامه دارد. از این رو تضاد و نبرد میان تزها و آنتیتزها جهان، تاریخ و اندیشه را به حرکت وامی دارد. یک نمونه عملکرد فرایند دیالکتیکی در زمینه انسانشناسی. دانشجویی که سال اول دوره ریاضی محض را می‌خواند، ذهنش در پی فهم فرمول‌های ریاضی سال اول است. این فرمول‌ها تضاد و کشاکش ذهنی او را شکل می‌دهد. اما پس از فهم آن فرمول‌ها این تضاد و کشاکش حل می‌شود و این سنتز باعث حرکت فکری او در زمینه تخصصیش می‌گردد. اما بیدرنگ با فرمول‌های پیچیده‌تر ریاضیات سال دوم دانشگاه روبرو می‌شود. اکنون سنتز پیشین خود تبدیل به تزی جدید گردیده در برابر آنتیتزی نوین فرمول‌های جدید قرار می‌گیرد. نبرد و کشاکشی نوین که دیگر بار به سمت سنتزی دیگر میل کرده باز عامل حرکت فکری دانشجو می‌گردد. این فرایندی است که سراسر دنیای مادی را فرا گرفته است. فرایند دیالکتیک. به باور هگل روح جهانی یا خدا نیز همین فرایند دیالکتیکی را طی می‌کند. به هر حال اونطور که بعدها بیشتر بحث خواهیم کرد، هگل اونقدر در دیالکتیک پیش رفته که حتی خداییست دیالکتیک مآب.
یعنی خودش هم در حال تکامل هست، در حالی که ما امروز میدونیم که اگر خدایی باشه طبعا نمیتونه متضاد دیالکتیکی در حال حرکت باشه، چرا که امروز ما میدونیم دیالکتیک خودش، خیلی خلاصه بخوام بگم، شناسنامه ماده است، از ماده در آمده. خصوصیات و عامترین اصول حاکم بر ماده است. ریختنش در چارچوب ماتریالیسم معناش اینه که یک چیزی رو ما از ماده گرفتیم، خصوصیات ماده رو، بعد تعمیم دادیم به سراسر هستی. حالا میگیم هر چیزی که وجود داره بایستی در حال حرکت باشه. این از اونجا در اومده. به هر حال دستگاه فلسفی هگل آنچنان بود، یعنی آنچنان تناقضی رو در داخل خودش داشت که لاجرم از نظر تاریخی راه رو برای مارکس، برای ماتریالیسم دیالکتیک هموار میکرد. چون دستگاه خیلی لرزان بود، خیلی متزلزل بود. همونطوری گفتم خدا رم آنچنانی وارد کرده بود در دستگاه خودش. و به این ترتیب بود که مارکس جوان به عنوان یک هگلیست چپ، یعنی طرفداران هگل به دو شاخه بعداً تقسیم شده بودند که چپ‌ها به اصطلاح مترقی‌ترها بودند، اومد و دیالکتیک رو در کادر ماتریالیسم ریخت. به قول خودش ابعاد ایدئالیستی هگل رو پاک کرد، زدود، یا دقیق‌تر بگیم به قول خودش من کاری نکردم الا اینکه هرمی رو که هگل از رأس گذاشته بود روی زمین از قاعده گذاشتم، یعنی ماتریالیسم رو اصل گرفتم. میخواد بگه که دستگاه هگل که شبیهش کرده به یک هرم ناپایدار بود، نمیتونست از نوک قرار و پایداری داشته باشه. من محدودش کردم. باز هم به قول خود مارکس معتقده که فلسفه را از آسمون به زمین کشونده، چرا که دیالکتیک رو در قالب ماتریالیسم ریخته. قبلا با صحبتایی که از فورباخ کردیم حالا برامون آسونه که نتیجه بگیریم که چطور فلسفه ماتریالیستی رو مارکس از فورباخ داره در تفکر خودش، دیالکتیک رو از هگل داره و اینها رو با هم متحد میکنه، یکی میکنه. وقتی میگم مثلا متحد میکنه نمیخوایم ساده سازی بکنیم، چون ما در یک داوری بی‌طرفانه نشستیم، نمیخوایم مطلب رو لوس بکنیم که بگیم آره مثلا این رو ریخت روی این و تموم شد رفت. اینطوری نیست. مطلب قدری پیچیده‌تر از این چیزاست که ما مجالی برای بحث باش نداریم. به هر حال تعمیم فلسفی اصول دیالکتیک نتیجه میده ماتریالیسم دیالکتیک رو. چگونه مارکس ماتریالیسم دیالکتیک را بنا نهاد؟ کارل مارکس که در دوران تحصیلات دانشگاه افق اندیشه اش را با آسمان فلسفه درآمیخته بود، در سال 1841 میلادی 1220 خورشیدی تز دکترای خود را ارائه کرد. موضوع تز اختلاف میان فلسفه طبیعت دموکریتوس و اپیکور بود. مارکس برای تدریس به شهر بن رفت، اما دولت پروس اجازه تدریس به او نداد. مارکس به عنوان عضو ارشد کادر تحریریه روزنامه لیبرال‌های جبهه اپوزیسیون در شهر کلن وارد فعالیت شد. در این زمان مارکس جوان به حلقه هگلی‌های چپ تعلق داشت. حلقه‌ای که شامل برونو باور، یکی از شاگردان برجسته هگل و برخی دیگر می‌گشت. اما به زودی اندیشه هگل ضمیر پرتلاطم مارکس را سیراب نکرد
و او نگرشی انتقادی به دیدگاه هگل پیدا کرد. برداشت تاریخی هگل هیچ چیزی فراتر از بیان پندارگونه جزمیات مسیحی آلمانی در توضیح تناقضات روح و ماده، خدا و جهان نمی باشد. برداشت تاریخی هگل وجود روحی تجریدی و مطلق را بر تاریخ مقدم می دارد که گویا بدانگونه تکامل یافته است که انسانها به عنوان توده‌ای وسیع، آگاه و ناآگاه آن را با خود حمل می کنند. هگل در تاریخی تجربی و جهان شمول، تاریخی تخیلی و محدود را عرضه می دارد. تاریخ بشریت را به تاریخی تجریدی تبدیل می کند و از این رو بر انسان واقعی روحی مطلق یا مجرد حاکم می کند. بدینسان مارکس جوهر اندیشه هگل یعنی دیالکتیک را برگرفت، آن را با بینش مادی فویرباخ یعنی ماتریالیسم در هم آمیخت و دیدگاه ماتریالیسم دیالکتیک را بنیان گذاشت. کارل مارکس احیا کننده مجدد فلسفه مادی است. مارکس تعبیر تازه‌ای از این فلسفه به دست داده و میان آن و تاریخ بشر رابطه جدیدی برقرار کرده است. مارکس در دانشگاه تحت تأثیر فلسفه هگل که هنوز رواج داشت قرار گرفت و همچنین از طغیان فویرباخ بر ضد هگل و در جهت فلسفه مادی متأثر شد. او در زمان جوانی چنانکه در مانیفست کمونیستی 1848 دیده می شود، آن شور و حرارتی را که لازمه یک نهضت جدید است دارا بود. اما مارکس همیشه مایل به دلایل و اسناد بود و هرگز بر هیچ درک غیر علمی تکیه نمی کرد. مارکس خود را ماتریالیست می نامید، اما نه از نوع ماتریالیست های قرن 18. ماتریالیسم او که تحت تأثیر هگل صفت دیالکتیک را بر آن می افزود، از نظر مهمی با ماتریالیسم قدیم متفاوت بود. مارکس می گوید فلاسفه فقط جهان را به راه‌های مختلف تعبیر کردند، اما کار واقعی تغییر دادن جهان است. با چنین دستگاه فکری نوینی، مارکس بر این باور بود که هرچند هگل خدمت بزرگی به روند تکامل اندیشه بشر نموده است، اما هرم دیالکتیک هگل به صورت وارونه بر زمین گذاشته شده است. یعنی به جای اینکه قاعده هرم که از نظر مارکس همان ماتریالیسم است بر زمین باشد، نوک هرم که از نظر مارکس همان روح یا عقل جهانی هگل است پایه این اندیشه گردیده است. گفته می شود دوره نظام‌های فلسفی بزرگ با هگل به پایان رسید. فلسفه پس از او در مسیری کاملا تازه افتاد. به جای نظام‌های نظریه کلان، فلسفه وجودی یا فلسفه عملی پدید آمد. منظور مارکس هم همین بود وقتی که گفت تا به امروز فیلسوفان جهان را به شیوه‌های گوناگون تنها تفسیر کردند، اما مهم دگرگون کردن جهان است. این کلمات در تاریخ فلسفه نقطه عطف مهمی به شمار می رود. هگل گفته بود تحول تاریخی نتیجه برخورد ازداد پدیده است و با تغییری ناگهانی فرجام می یابد. مارکس این اندیشه را پیش برد و گفت این اندیشه هگل به صورت وارونه روی سر خود ایستاده است. هگل نیروی پیشبرنده تاریخ را روح یا عقل جهانی می‌خواند. مارکس ادعا کرد
این امر واقعیت را واژگون جلوه می دهد. او تلاش کرد ثابت کند تغییرات مادی هستند که بر تاریخ اثر می گذارد. روابط معنوی دگرگونی مادی نمی آفرینند. برعکس دگرگونی مادی است که روابط معنوی تازه به وجود می آورد. بدین ترتیب با قرار دادن ماتریالیسم به عنوان قاعده هرم دستگاه دیالکتیک، مارکس دیالکتیک را به سراسر وجود و هستی تعمیم داد. این گونه او هستی را سراسر ماده در حال حرکت می‌دید. گفتیم از ماده گرفته حالا تعمیم میده به سراسر وجود و هستی و جهانبینی مارکس رو میسازه. پس بنابراین حالا برای ما ضمن یک شرح مختصر از تاریخچه دیالکتیک روشن شد که در مغرب زمین چطور دیالکتیک اومد و در مارکس در کادر ماتریالیسم ریخته شد. یه چیزی هم اینجا روشن میشه، اون این است که ماتریالیست های دیالکتیک میگند، یعنی ادعا میکنند که دیالکتیک بدون ماتریالیسم بدن بدون سره. یعنی میخوان بگن که فقط وقتی شما میتونین دیالکتیسین باشین که ضمناً ماده‌گرا هم باشین، مادی هم باشین. به عبارت دیگه میخوان دیالکتیک رو منحصر بکنن به ماتریالیسم، در حالی که حالا برای ما روشن هست که از کی ریخته شد در کادر ماتریالیسم. روشن هست که از آغاز در چه کادرهای مختلفی ریخته شده و مورد استفاده قرار گرفته شده. اگرچه در فرهنگ مغرب زمین، در فرهنگ اروپایی، اولین بار این مارکس هست که دیالکتیک رو بهش تعمیم اجتماعی میده. یعنی اصول دیالکتیک رو در جامعه هم پیاده میکنه و ازش نتایجی میگیره. این نتایج رو بعدها ما در بحث تاریخمون مفصل روش صحبت خواهیم کرد. اینجا نمیخوام از بحث اصلیمون خارج بشیم. پس نگرش دیالکتیکی از قدیم وجود داشته و چیز جدیدی نیست. اونچه که جدید هست در مارکس ماتریالیسم دیالکتیک هست و تعمیم اجتماعی تاریخیش که می شود ماتریالیسم تاریخی، که ما در آینده انشاءالله بحث مربوط به تاریخ این رو هم مفصل بررسی خواهیم کرد و موضع خودمون رو در مقابلش روشن خواهیم کرد. اینطور بود که ما دیدیم هراکلیت دیالکتیک رو در چارچوب یک شعله پایدار، یک آتشی میریخت. هگل دیالکتیکش رو در کادر روح مطلق جهانی میریخت. همطور که گفتم بعدها صحبت خواهیم کرد، در قرآن یا نهج البلاغه وقتی صحبت دیالکتیک هست ابعاد دقیقاً توحیدی داره، یعنی اصالت رو میدهد به وحدت و نه تضاد، یعنی اینکه تضاد رو میپذیره به عنوان یک واقعیت، اما در چارچوب وحدت، در چارچوب توحید. یعنی میگه که تضادها بایستی به سمت وحدت حل بشند. و در مارکس هم دیدیم که دیالکتیک در کادر ماتریالیسم ریخته شده. میخوام این نتیجه رو بگیرم که تلاشی رو که مارکسیست ها میکنن برای اثبات این که دیالکتیک تنها در چارچوب ماده‌گرایی موضوعیت داره از نظر ما درست نیست. اونها میخوان به این وسیله کادر فلسفی رو هم که قوانین علمی درش میگنجه ماتریالیسم معرفی بکنن. یعنی خلاصه بگن ماتریالیسم علمی است، علم میگه وجود مساوی ماده، که قبلا روش صحبت کردیم.
علم از این کارها نمیکنه. حتی ما قدمی بیشتر از این برمیداریم. البته در مقام اثبات نیستیم، بحثمون چیز دیگره، فقط میخوام اشاره بکنم. قدمی بیشتر از این برمیداریم. ما میگیم بر اساس یک اندیشه قرآنی و توحیدی که از قضا دیالکتیک بدون توحید سرانجامی نداره. اصالت ندادن به وحدت و یگانگی و سمت یگان ساز تکامل، همچنان که توی قواعد تکامل دیدیم، اصالت ندادن به اینها ما رو در بحبوحه دوئیت، تضاد، فرو خواهد برد و از توش تکامل بیرون نمیاد. تکامل به همون معنای دقیقی که گفتیم ایده کمال، ایده تعالی درش هست. ولی البته از نظر مارکسیست ها دیالکتیک هیچ حد و مرزی نداره، چون که ماده از نظر اونها بی حد و مرزه و مطلقه. ماتریالیسم دیالکتیک تمامی جهان را ماده‌ای در حال حرکت می‌بیند. از طرفی قوانین دیالکتیک در سرشت ماده نهفته است، قوانینی که بارزترین وجه آن جنگ درونی ازداد در هر پدیده است. ازداد موجود در هر پروسه پیوسته یکدیگر را دفع می‌کنند، در مبارزه با یکدیگر قرار می‌گیرند و در مقابل یکدیگر می‌ایستند. این ازداد چه در پروسه تکامل کلیه اشیا و پدیده‌های جهان و چه در تفکر بشر موجودند. در اینجا استثنایی نیست. یک پروسه ساده فقط حاوی یک زوج ضد است، حالانکه در یک پروسه مرکب زوجهای بیشتری یافت می‌شوند. این زوجها نیز به نوبه خود با هم در تضادند. بدین سان است که کلیه اشیا و پدیده‌های جهان عینی و همچنین تفکر بشر تشکیل می‌شوند و به حرکت در می‌آیند. حقیقت این است که ازداد نمی‌توانند جدا از یکدیگر زیست کنند. هرگاه یکی از دو ضد حذف شود، شرط موجودیت ضد دیگر نیز از بین خواهد رفت. بدون زندگی مرگ نیست. بدون مرگ زندگی نیست. بدون بالا پایین نیست. بدون پایین بالا نیست. بدون بدبختی نیکبختی نیست. بدون نیکبختی بدبختی نیست. بدون آسانی دشواری نیست. بدون دشواری آسانی نیست. بدون بورژوازی پرولتاریا نیست. بدون پرولتاریا بورژوازی نیست. اما با توجه به اینکه دیدگاه ماتریالیسم دیالکتیک هستی را تنها همین جهان مادی می‌بیند، از این رو نمی‌تواند به وحدت اصالت دهد، چرا که وحدت به معنای پایان تضاد است و ماده نیز نمی‌تواند بدون تضاد وجود داشته باشد. از این رو ماتریالیسم دیالکتیک تضاد را جاودان دیده و تمامی هستی را تنها و تنها ماده در حال حرکت می‌داند. تضاد در پروسه تکامل کلیه اشیا و پدیده‌ها موجود است و در پروسه تکامل هر شیء یا پدیده از ابتدا تا انتها نفوذ می‌کند. معرفت بشر از ماده، معرفت بر اشکال حرکت ماده است، زیرا در جهان هیچ چیزی به جز ماده در حال حرکت یافت نمی شود و این حرکت ماده ناگزیر اشکال معینی به خود می گیرد. بنابراین در هستی از نظر اونها یا چیزی نیست و یا اگر هست هر چه که هست در حال حرکت و متضاده. خلاصش یعنی مادیه. ببینیم زمینه های
آشنایی بیشتر با تبیین ماتریالیستی دیالکتیکی داره فراهم میشه در بحث. خب ما البته همه این نظریات رو در کارگاه تکامل خواهیم آزمود، چه ادعای خودمون رو و چه ادعای اونها رو به محک تجربه و منطق خواهیم کشوند. برای اینکه حالا دیگه خوب میدونیم که در کارگاه تکامل این فقط حقیقته که خریدار داره و نه مجاز و نه ادعای صرف. بنابراین اگر همونطوری که چه از جانب دست راستی ها و چه از جانب خود ماتریالیست ها ادعا میشه این درست باشه که برخورد دیالکتیکی در قلمرو دنیای عینی و مادی و ملموس جزء لایتجزای تفکر مادی و جهانبینی ماتریالیستی است، اون وقت ما عقب خواهیم نشست، یه اصراری برش نخواهیم کرد. و الا هم که بطلان این ادعایی که چه از جانب ماتریالیست ها چه از جانب دست راستی ها عنوان میشه به اثبات خواهد رسید. کدوم ادعا؟ این ادعا که برخورد دیالکتیکی در حیطه دنیای عینی اشیاء مادی ملازم است با جهانبینی مادی و ماده گرایانه. خب ادعا که در تاریخ زیاده. به عنوان مثال خیلی جاها دیدیم ادعا شده که در تمام طول تاریخ هر تفکر ماتریالیستی بوده که علمی بوده و مترقی. اگر کتاب‌های ماتریالیستی رو خونده باشین فراوون لابد از این چیزها دیدید. هر چیزی که ابعاد سیاسی اجتماعی ترقی خواهانه داشته مترقی بوده، علمی بوده و هر گونه بلا استثناء هر گونه تفکر مذهبی غیر علمی بوده، ارتجاعی بوده و امثال. اصلا بر همین اساس، بر اساس این حرف در ادبیات ماتریالیستی نمونه‌ها خیلی زیاد هستند که حقایق مسلم نیست تحریف شدن. مثلا ابن سینا یا ابن رشد که به هر حال خب بینش فلسفیشون مشخص هست و علالقاعده به دلیل اعتقادشون به خدا بایستی از طرف ماتریالیستا، به دلیل اینکه ابن سینا و ابن رشد معتقد بودن به خدا بایستی مارک ایدئالیست بخورن، ولی چون سرمایه و پشتوانه و اعتبار علمی داشتن بسیار میبینیم این گرایش وجود داره که اینها ماتریالیست خطاب بشن. در بعضی از کتاب‌ها رسما هم ماتریالیست معرفی میشن. این ادعاها از اونجا ناشی میشه که به نظر ماتریالیست‌ها، از نقطه نظر اونها، هر کسی که مادی و ماده‌گرا نباشه ایدئالیسته، پندارگراست و اهل خرافات. از نظر اونها در قطبین طیف فلسفه و تبیین‌های مختلف از وجود ایدئالیسم قرار داره و ماتریالیسم. پس بنابراین اگر شما ماتریالیست نباشین به همون درجه نزدیک هستین به پندارگرایی، به ذهنیگرایی. و اینطوره که هر تفکر ترقی خواهانه و هر تفکر علمی از دید اونها نزدیک میشه یا مشخص میشه با ماتریالیسم. ملاحظه میکنیم اینجا که رسم یک طیف، حالا چه غلطش یا چه درستش، چقدر مهمه و چه الزاماتی پاش خوابیده. همین که شما طیف رو رسم کردین و قطبین رو مشخص کردین دیگه یک الزاماتی پاش خوابیده. حالا خوشا به حال اون کسی که طیف و قطبین رو درست و واقعی تشخیص بده و ترسیم بکنه. اگه یادتون باشه ما طیف خودمون رو اساساً حول این جواب عمیق و محتوایی رسم کردیم که آیا جهانی خارج از ذهن ما واقعیت داره یا نداره.
جهانی رو هم که خارج از ذهن ما واقعیت داره به هیچ وجه شرط براش نگذاشتیم که ببینم یا بشنوم یا لمس بکنم یا به عقل من جو در بیاد، اینا نگذاشتیم. و از توی همین سوال اساسی فلسفه بود که در مقدمات بحثمون اگر یادتون باشه بهش پرداختیم، در آوردیم قطبین بحث موجودمون رو. موقعی که طیف رو رسم می‌کردیم، یعنی در یک طرف بی‌حسابی و بی‌کتابی و پوچی و بیهودگی و ذهنیت رو، و در یک طرف واقع گرایی و حساب و کتاب و نظم و هدفداری و اینها رو، که حالا در مسیر اثبات و استدلال کردن روشون هستیم. خب این مختصری بود از تاریخچه دیالکتیک و اینکه چطور شد در کادر ماتریالیسم ریخته شد و چه الزاماتی یا چه حتی ادعاهایی این به دنبال خودش آورده.